بیا ببین نه تو بمون بیا اینجا همین دست چقدر درد بیا بشین بیا بالا بیاریم بیا با هم آره خانم نه میخواد فیلم بگیریم روبی بیا اینجا جلو روبی خانم اینجا عکس بگیریم. اینم پسته امسال پربار. بیرونش هم مثل این که اونجا افتاده. اوی آره آخه چه قشنگ خوشگل میدن نگاه کن. به بیا زیبا بیا قربونت برم عشق من فدای چشای قشنگت برم. امروز اومده با کیف میکنه. وای باز شروع شد. اوف چه خاکی بلند کردی روبی بیا ولش کن روبی بیا. صدای من شنیدم اون یکی عقب نشینی کردن. بیا روبی اینا رو تمیز کنی؟ اونا جمع کردم دیتم کردم.
اون یه دونه رو میبینی؟ این رو چه قشنگه.